یه دونه آیفون 11 پرو داریم. این آیفون مشکل این دستگاه اینه که پرش تصویر داره، یعنی با چند تا دیسپلی هم تست کردم. بذاریم این بورد رو بذارم این تو. خب این از این دیسپلی رو وصل میکنم، باتری ببین میبینی اینجوری چشمک میزنه. ببین این مشکل تصویر رو داره. خب دیسپلیش به اصطلاح میگن دیسپلیش فلیکر میکنه، یعنی اینجوری میپره، پرپر میزنه. بریم با هم دیگه برد دستگاه رو، برد این آیفون رو یه بررسی کنیم و ببینیم مشکلش چیه. دستگاه هم آب خوردگی داشته، فیس آیدیش مشکل داشته، یه بار تعمیر شده و الان بعد یه مدتی دستگاه مشکل تصویر داره. خب این از اینم دیسپلی قدیمی خودش. بریم ببینیم که پروسه تعمیر این آیفون 11 پرو به چه صورت. در ابتدای کار بذار من اول این بورد رو بیارم بیرون. این از بورد دستگاه ما. زیر میکروسکوپ ببینیم که اینجا چی داریم. بذار اینجا درست کنم. خب این از این. اینجا جاییه که تاچ متصل میشه، اینجا سنسورهای بالا روی دیسپلی و همینطور سپیکر و اینا. بعد اینجا میشه جایی که زاینه اینوری کنم، این میشه J8000 ما که تصویر هست، جایی که تصویر ما متصل میشه، کابل تصویر که چسب سیاه روش داره. حتما قبل از اینکه حرارت بدی به دستگاه این چسبا رو حتی لای اینا رو هم پاک کن. این از مولتی متر ما 200 خورده چون که پرش داره. اینجا اوپن لاین هست 600 خورده، 300 400 خورده، 200 خورده، هیچی. ببینم. خب این پایه 8 ما یه لحظه یه چیزی نشون میده میپره. بذار ببینم. 1 2 3 4 5 6 7 8. خب این پایه 8 رو فعلا در نظر داشته باشیم. 400 تقریبا، 400 300 خورده، 300 این گراوند هست، 400 خورده، 400 خورده هیچی، 400 خورده، 400 خورده هیچی، 300 400 خورده، 400 هیچی، 400 خورده، 400 خورده هیچی، 400 خورده هیچی، 400 300 خورده هیچی. این اوپن لاینه، این هم همینطور، این دوتا اوپن لاینه، این هم همینطور. این نزدیک 1 هیچی، نزدیک 300. این هم همینطور. خب الان یه چیزی که از پایه 8 ما این بالا که میشه این، اینجا یه لحظه ما یه عدد داریم بعد هیچ. ببینم روی نقشه چجوریه. خب ببین این میشه جای 8000 ما که این طرفی گذاشت. ببین این سه تا اوپن لاین ها بودن که هیچی، ولی 1 2 3 4 5 6 7 8 اینجا یه 649 باید روی این پایه باشه. 3 ولت هم هست. ببین دقیقا دیسپلیه دیگه. اینجا یه دونه فیلتر هست و این فیلتر ما، اینجا هم یه دونه خازن داریم. پایه 8 فیلتر ما میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9.
هشتمی و نهمی بیا ببینیم اینجا. میایم اینجا ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 این میشه 8. این از اوی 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 اینا که اصلا سالادن که اینجا چرا این همه شلوولن. اینا رو من باید یه قلب بزنم. حالا کاری که میکنم میدونی چیه؟ بیا تا بگم. اینجا این موقع کار مشکلی واسهش پیش نیاد. به این صورت ببین چسب حرارتیمو یه دور اینجا میزنم، این ورم به همین صورت. این اتاق عمل هست وقتی میخوان یه جای دل و روده رو عمل کنن پارچه میندازن یه سوراخ هم توش میکنن اون قسمت رو شروع میکنن عمل کردن. کار ما هم دقیقا همین شکلی. بیا ببین چه شکلیش شد. این همه رو اینجوری میبندم. حالا کاری که میکنم اینه که اول فلکس بر میداریم او یه ذره بیشتر شد. فلکس رو میزنیم اینجا. اینا رو یه ذره محکم میکنم. پایه ها رو یه ذره قلب میزنیم که بتونم فیلتر رو خازن بذارم اینجا. اینا رو گذاشتم تا گرمه یه ذره تهشونم یه ذره خوشگل میکنم. تستش کنیم دیگه. بذار من اول اینجا یه ذره تمیز کنم. این چسبا رو در بیارم. بریم که حالا ببینیم به کجا رسید. این هم دیسپلی جدیدی که قبلش تست کردم باهاش. کابل باتری. به مشکل پرش رفت. میبینی؟
قبلش اینجوری پرش داشت، حتی توی این عکس کابل. الان دیگه نیست. اینم از تصویر. مواظب گوشیاتون باشین و این ویدیو رو هم لایک کن، سابسکرایب کن حتما کانالو، زنگولش هم فعال کن چون تعمیرات لایو میذارم. بعضی وقتا میتونی توی لایو ها شرکت کنی، سوال یا چیزی واسم توی کامنت ها بنویس و تا ویدیوی بعد.